Музыкальный руководитель, актер и певец. Гордится им его отец. А сейчас мы приглашаем Рафаэля Наматеева. Встречайте, господа. Мархамат, Рафаэль Джон. Джони Амат. تماشابین‌های عزیز خوش آمدید به زادروزی پدری من خدا به هزار بار شکر میگم که ما شماها بر این تماشابین‌های مهربان داریم. شما صنعتی ما رو میپسندید، ماهایم شماها را دوست می‌داریم. ما قریب 20 سال می شود که در صحنه اسرائیل برآمدها داریم. 12 تا اسپکتاکل های پرمضمون و کنسرت های کلان نمایش دادیم. در بدل 20 سال چقدر آدم ها رفتند و چقدر آدم های نو در این مابین مادری ماهایم از این دنیا چشم پوشیدند. همه پیسه های ما با آمده به قطار یکم ششته برابر خلق خرسندی میکردند. خدا رحمتشان کند. پدر جان، ما از شما خرسندیم که شما به مادرمان یک عمر خوشبختانه گذرانیده و همچون صنعتکاری بزرگ نام برآورده و شما را پدری صنعتکارها می شمارند. شما به پدر کلان شده، لیکن خدا دایم همراه شما بود و شماید یک سرداری اولادی کلام کرد. در آینده ما کوشش میکنیم که این خدمت های شما برباد نرود و نام نیکو صنعت شما دائم در ما بین خلق زنده ماند. عاقل و پیری مددکارم پدر، جسم و جان و یک پسر دارم پدر. روز و شب هستید دعا گویم شما، مصلحت شد طلب دارم پدر. ناگهان بیمار شوم گر مدتی تا سحر بیدار و غم دارم پدر. تا سحر بیدار و وقت دولت مندی
آتش سرخی رویم فروخ سارم پدر سرخی رویم فروخ سارم پدر عاقل و پیری مدد کارم پدر جسم و جان و یک کسر دارم پدر خواهی شیر فایل بودم بخشید مرا